سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و تو این مجموعه یا پلیلیست میریم سراغ فرم و محتوای نظامی که با لیلی و مجنون شروع میکنیم که حالا میگم چرا. و این فرم و محتوای نظامی رو فقط یه توضیح کوتاه اولش بگم که به چه صورت خدمت شما تقدیم میکنم. این مجموعه هایی که حالا به مرور زمان به دستتون میرسه یک زیر مجموعه هایی هستند از یک مجموعه بزرگتر، یک پروژه بزرگتری به نام فرم ایرانی که حالا اونجا مفصل توی خود اون پلیلیست فرم ایرانی براتون توضیح دادم که میخوایم چی کار بکنیم توی فرم ایرانی و اون ویدیوی مقدمه‌ای بر فرم و فرهنگ ایرانی. اونجا کامل براتون باز کردم که منظورم چیه از این فرم ایرانی، از کجا میاد، چرا دغدغه من شده و دارم کارشو میکنم و چه جوری بهش میپردازیم که دیگه باشه برای همون خودمون ویدیو اگر دوست داشتین ببینید. ولی یک مقدمه‌ای سعی میکنم خیلی هم کوتاه باشه راجع به افراد، آثار یا حالا مجموعه‌ای که مثلا همین لیلی و مجنون میریم سراغش. قسمت اولش رو سعی میکنم یه جوری بگم که هم به اون فرم ایرانی بخوره و هم این که مقدمه خوبی باشه برای اون مجموعه. به نتیجه من فقط ویدیوی اول هر کدوم از این مجموعه ها رو میگذارم در پلیلیست فرم ایرانی که اونجا این مقدمه ها به اضافه یه سری محتوای دیگه ای که مربوط به اون پروژه فرم ایرانی اونجا میبینیدش به مرور زمان. ولی مثلا الان این لیلی و مجنون رو پلیلیستش من جدا میذارم که بدون دیگه حالا ویدیوهای این وسط مسطاش باشه و خیلی به ترتیب زمانی که از آغاز داستان شروع میکنیم خوندن دیگه به ترتیب بدون اینکه ویدیوی وسطش باشه قطع بشه و اینها شما بتونید مجموعه رو یک جا داشته باشید. این در مورد کلیت و خلاصه این شیوهی که حالا پیش گرفتیم، امیدوارم که به جای خوبی برسیم. اما اینکه چرا با لیلی و مجنون شروع کردم، به دلیل اینکه راستش اول داشتم مجموعه شرح و تفسیر غزلیات سعدی رو یا حالا به تعبیر این کانال فرم و محتوای سعدی رو داشتم آماده می کردم، ولی دو تا نکته رو دیدم. یکی این که ارجاع سعدی و بعد به حافظه که هر کدوممون رجوع بکنیم میبینیم که یک عالمه ارجاع به داستان لیلی و مجنون وجود داره و هم توی سعدی هم خب الا ماشاءالله خیلی زیاده ارجاعاتی که به لیلی و مجنون داره، استفاده هایی که کرده. و هم از اون مهمتر اینکه سعدی بسیار تأثیر گرفته از نظامیه، به خصوص در ادبیات تغزلی که ما میدونیم این رو که نظامی یکی از در واقع اسطوره‌های ادبیات تغزلیه و به نوعی حتی گفته میشه که شروع کننده ادبیات تغزلی ما نظامیه. برای همین گفتم که قبل از این که حالا سعدی رو با هم کار بکنیم، اینجا هم دارم لو میدم که پروژه بعدی سعدیه، لیلی و مجنون رو با هم بخونیم. و حالا چرا با مثلا یه کار دیگه از نظامی شروع نکردم؟ یکی به دلیل ارجاعات خیلی زیادی که لیلی و مجنون داره و هم این که یه خورده کوتاه‌تر از یعنی یک داستان خیلی بلندی نیست که خیلی زیاد زمان بگیره تا آماده بشه. برای همین روش کار کردم و دوباره یه خورده با دقت بیشتر خوندمش و اینا آمادهش کردم برای ضبط. حالا این لیلی و مجنون خب میدونید که یکی که نه آخرین در واقع آخرین گنج مجموعه 5 گنج نظامی یا خمسه نظامیه که حالا میبینیم با هم که اصلا اثر چجوری گفته شده و اینها. راجع به شناسنامه خود اثر خیلی تحقیقی نمیخوام برم جلو، نه راجع به خود اثر و آثاری که حالا میخونیم و نه راجع به خالقشون، مگر اینکه نکته‌ای باشه که به اون هدف فرمی ما کمک بکنه اونجا
راجبش صحبت میکنیم، وگرنه خیلی ماده تاریخ گفته شدن لیلی و مجنون و نمیدونم ماده تاریخ زمان زیست نظامی اینا رو خیلی باش کاری نداریم اصلا. میگم مگر اینکه در مواردی بخواد استفاده بشه برامون. یکی از ویژگی هایی که میتونم بگم البته بیشتر به آسیب شبیه، یکی از آسیب هایی که مواجهه معاصر ما با آثار کلاسیکمون باش دست به گریبانه اینه که انگاری که ما حوصله مقدمه خوندن دیگه نداریم. که این حالا چند تا دلیل احتمالاً میتونه داشته باشه. یکی این که خیلی مثلا فرمت های محتوایی توی مدیاهای مختلف اجازه اینو نمیده که ما مثلا بیایم تمام مقدمه لیلی و مجنون رو بخونیم بعد راجع به خودش هم صحبت بکنیم. یکی این که وقتی داریم ارجاع میدیم به مثلا داستان لیلی و مجنون داریم به خود داستان لیلی و مجنون ارجاع میدیم دیگه. در نتیجه اصلا به مرور زمان انگار یادمون میره که این کار یه مقدمه‌ای هم داره و اونم خودش پر نکته است و مهمه و این داستانا. ولی اتفاقا برای کار ما که فرم ایرانی هم هست اتفاقا مقدمه ها خیلی مهمن. خب یعنی کاری نداریم به این که حالا یه تغییرات فرهنگی هم اتفاق افتاده و شاید دیگه خیلی اون جوری که هم نشر ما داره مثلا پیش میره، یعنی مثلا یک کتابی که الان چاپ میشه درسته مقدمه داره ولی مقدمه هاشون به شیوه این چنین نیست که مثلا شاید چند صد بیت در حمد خدا گفته بشه دوباره چند صد بیت در نعت پیغمبر باشه و اینها و یه مقدمه بر اون متن اصلی نوشته میشه. حالا یکی دوتا معمولا یکی دوتا مقدمه ناشر مینویسه، مترجم مینویسه، نویسنده مینویسه اینا، بعد میرن سراغ متن اصلی. خب دستکاری یعنی دستخوش تغییر شدن، نه دستکاری، دستخوش تغییر شدن فکر و اعتقادات عمومی جامعه هم هست که خب به سلیقه خودش داره که درست هم هست، یعنی درست که از جهت اینکه ارگانیک داره میره جلو، که جامعه هم اون بخشی رو که از یک اثری میخواد در خودش راه میده و با خودش همراه میکنه در طول زمان. برای همین یک بخش خیلی مهمی که از مقدمه های کتاب هایی که آثار کلاسیک مان و اتفاقا یه جاهایی حتی از خود آثار برای ما نکته های فرم ایرانی رو بیشتر دارن از دست میرن. برای همین حالا من سعی میکنم نه اینکه کامل بخونم چون میدونم از حوصله این رسانه خارجه، از حوصله خیلی رسانه های دیگه هم خارجه که مثلا بیایم بشینیم الان 10 بخش مقدمه لیلی و مجنون رو هم بخونیم بعد بریم تازه سراغ آغاز داستان. ولی سعی میکنم نکته هایی که حتما باید راجبش صحبت بشه و به کار ما میاد رو تو این ویدیویی که گفتم مقدمه است و فرم ایرانی از اونجا قرارش میدم توی اون پلیلیست فرم ایرانی. سعی میکنم نکته هایی که توی مقدمه هست رو بهتون بگم که یه مروری بکنیم، چیزهایی اگر به نظرم میاد حیف باشه که از دست بره از دست نره. ببینید یه چیز کلی راجع به مقدمه ها هست که معمولا یه فرمی داره که یه بخش گفتم همیشه اولین بخشش حمد خداه، بعد نعت پیامبره، بعد حالا بستگی به حالا زمانش یا در واقع اعتقاد اون شاعر یا متفکر به مثلا ستایش حضرت علی هم میپردازه و یا اگر طرف سنی هم باشه معمولا 4 خلیفه رو هم گاهی یاد میکنه و اینا. چیزی که مهمه اینجا، خب خیلی ها ممکنه با این آثار مواجه بشن و اعتقادات مذهبی نداشته باشن و وقتی با این دید نگاهش بکنیم چیزیش که برای من جالب بود این که
من به نوعی اون بخشی که تو این آثار داره راجع به حمد خدا صحبت میکنه، در واقع جهان بینی اون متفکر رو من میبینم. و وقتی که راجع به افراد، یعنی چه پیغمبر اسلام، چه امام علی، چه حالا خلفای دیگه، و چه حتی در مواردی راجع به شاهی که حالا اون کتاب بهش تقدیم شده یا اصلا به سفارشش نوشته شده، دارم انسان شناسی اون آدم رو میخونم و بهش پی میبرم که آها چرا، به دلیل اینکه افرادی که در واقع به اسلام اعتقاد دارن بحثشون اینه که پیغمبر اسلام انسان کامله. در نتیجه حالا بخشی از این نعت پیغمبر خب حالا ارجاعات تاریخی داره و این داستان سر جای خودش، یه بخش دیگهش دارن توصیف میکنن این آدم رو و میگم امام علی و خلیفه ها و فلان اینا رو. در نتیجه میشه گفت که داره انسان کامل مثلا ذهن خودش رو توصیف میکنه نظامی وقتی داره راجع به پیغمبر صحبت میکنه، که حالا در مواردی خیلی جلوتر توی پروژه بعدی میبینیم حتی وقتی داره راجع به مثلا شاه صحبت میکنه، اتفاقا اونجا ما یه مانیفست سیاسی هم میبینیم. یعنی داره به ما میگه که اگر از شاه خوشش بیاد دیگه طبعا این کتابشو بهش تقدیم میکنه و مثلا ارتباطشون خوب باشه. حالا اونجا داره مانیفست سیاسیش هم میده که آقا این پادشاهی که خوبه چی کار میکنه که خوبه. در نتیجه ما اونجا داریم میبینیم که آها یک پادشاه خوب، یک حکومت خوب، یک دربار خوب، یک سازوکار سیاست خوب چجوری داره کار میکنه، که حالا در جای خودش یه پروژه جداگونه ای میطلبه. وقتی که ما اومدیم اینجا مثلا داریم مجموعه لیلی و مجنون رو جمع میکنیم، فکر نمیکنم حالا خیلی جذاب باشه که بشینیم این مقدمه ها رو بخونیم، ولی نکتهش اینه که خیلی مهمه. یعنی شما میبینید اینجا از این بخش هایی که داستان لیلی و مجنون داره که 46 بخشه، حالا بعضی بخش های سری زیر بخش هم داره، ولی میبینید که 10 بخشش مقدم است. یعنی تقریبا 1/4 اون اثر به لحاظ تعداد فصل مقدم است، که حالا تو این لیلی و مجنون میبینید از خدا و پیغمبر و بعد تازه برای برهان قاطع در حدوث آفرینش داره صحبت میکنه، سبب نظم کتاب که امروز با این تو این ویدیو با این کار داریم. بعد در مدح شروانشاه میاد حرف میزنه، خطاب زمین بوس باز در محضر شاه داره حرف میزنه. بعد اینکه بچه خودشو میسپره به بچه شروانشاه رو میگه، بعد راجع به حسودان و منکران میگه، بعد بچه خودش محمد نظامی که 14 سالشه نصیحتش میکنه و یه یادی هم از درگذشته ها پدر مادر فلان اینا میکنه و بعد تازه داستانو شروع میکنه. خب یه اهمیت دیگه‌ای که مثلا یاد کردن بعضی از گذشتگان خیش توی آثار نظامی یا هر کس دیگری هست اینه که به ما یکم ماده تاریخ میده و این بخش خیلی ضعیف و در واقع غایب ادبیات ماست. این بخش تاریخش این در واقع داره خودش مثلا راجع پدرش صحبت میکنه که کی بوده، چجوری زندگی کرده، مادرش کیه، داییش کیه، عموش کیه، عمش کیه، اینا همه بعضی اینا رو یاد کرده و اسم میاره مثلا که میگه. و خیلی از چیزی که ما راجع به مثلا مشخصا خود نظامی میدونیم از همین مقدمه کاراش در اومده. الان با هم میبینیم که مثلا خودش داره آدرس میده که این کتاب لیلی و مجنون من کی نوشتم. و یه نکته دیگه که اینو بگم و دیگه شروع بکنیم این سبب نظم کتابو و الان میخوام بگم که چرا مهمه و اینو میخونیم. برای نظامی توی کارهای مختلفش که نگاه میکنین، از مخزن الاسرار، هفت پیکر، حالا خسرو و شیرین، همش یه ویژگی خیلی جالبی داره که نظامی شاعر از نظامی شهروند جداست. یعنی وقتی که داره راجع به نظامی شاعر صحبت میکنه ذره کوتاه نمیاد، خیلی به خودش حال میده چون میدونه کجا ایستاده، جایگاهشو در تاریخ میدونه،
خیلی واقع بین خودشو پیش بینی میکنه که کارهایی که داره میسازه و کتابایی که مینویسه این در طول تاریخ ماندگار میشه، یک جایی از کلام و دست پیدا کرده که کمتر کسی اونجا میتونه بره وایسه و اینها. ولی در مقام نظامی شهروند اصلا اینجوری نیست. یعنی تازه وقتی که خودش مثلا لیلی و مجنون یا حالا میبینیم مثلا خسرو شیرین رو گفته، دیگه وقتی با اون مواجه میشه و میخواد اون اثر رو تموم شده و دیگه کاری با تولید نداره، در واقع منتشر شده، دیگه خودش مخاطب اون کاره، دیگه شاعر اون کار نیست، خودش حالا مخاطبه و میاد وای میسه جلوی کار و اینها. و یه کار جالبی که میکنه که خیلی باز به شناخت فرم ایرانی، در واقع اندیشه ایرانی و این شیوه کار یک ایرانی در اون زمان خیلی کمک میکنه و اطلاعات میده، اینه که نظامی اول کاراش، همینجا هم مخزن الاسرار خیلی کاراش نه تنها مثلا اینجا سبب نظم کتاب که داره تعریف میکنه که اصلا چی شد که این لیلی و مجنون نوشته شد، من تو چه فکری بودم، داشتم چی کار میکردم و اینا، داره مثلا راجبش اینکه شاعری چیه صحبت میکنه، که چه زمانی از شبان روز کار میکرده، اصلا چه جوری موقعی که دقیقا داره شعر رو میگه چه شکلی نشسته. توی مقدمه مخزن الاسراره که چجوری نشستم، کاغذ کجاست، رو زانوم حلقه زدم کجا مثلا نشستم. و این خیلی برای ما جالبه که ببینیم یه آدمی مثل نظامی که واقعا اندیشش یک جوریه که شما ممکنه به اختیار خودتون شروع کنید نظامی خوندن رو، ولی دیگه به اختیار خودتون نمیتونید ولش کنید. من بهتون قول میدم که اندیشه این آدم، کاری که با اندیشه و زبان میکنه، آدمو ول نمیکنه، رها نمیکنه. و این یک گنجیه که واقعا هنوز درست درش باز نشده توی فرهنگ معاصر ما، به خاطر اینکه خیلی جای تعجبه که بهش نمیاد، ولی کتابای نظامی به راحتی پیدا نمیشه. یعنی اینقدر استقبال ازش کم بوده که نه ناشرا خیلی ترغیب شدن چاپ کنن و نه اینکه خیلی راحت مثلا همین نسخه تأسیس و دستگردی مثلا به راحتی پیدا نمیشه توی مغازه. خلاصه و این کار برای همین که یکی از کار ویژه‌ای که کرده اینه که شما مانیفست هنر ایران را هم میتونید از نظامی در بیارید. یعنی اینکه هنرمند چجوری باید فکر بکنه، چجوری زندگی میکنه، نسبت کارش، هنرش و زندگیش چیه، جایگاه مثلا خانواده براش کجاست وقتی که یه هنرمنده، موقعی که پروژه نداره چه شکلیه، موقعی که پروژه داره چه شکلیه، و موقعی که مثلا یه کاری بهش میرسه این کار چه جوری پرزنتش میکنه به شاه که هم در واقع نه بی احترامی میکنه به شاه، نه کار خودشو خوار و خفیف میکنه و نه یه جوری متکبرانه در برابر شاه حرف میزنه که اون بهش بر بخوره، مثلا باش لج بکنه. خیلی هم همکارشو عزیز معرفی میکنه، هم پادشاه براش عزیزه، برای اینکه میخواد کار بکنه پول در بیاره. حالا میبینیم اینجا و این برای همین که این سبب نظم کتاب رو به این دلیله که انتخاب کردم که بخونیم. قبلش فقط یک نکته خیلی کوچیک بگم که اینجا توی در واقع حمد خداش این شعر ای نام تو بهترین سرآغاز، بی نام تو نام کی کنم باز، در واقع مال مقدمه لیلی و مجنونه که یک بخشیش خلاصه شده و به عنوان یک حالا شعر مستقلی در کتابای درسی ما بود و در معروف کردن این بخش شعر خیلی هم اون ترک ای نام تو بهترین سرآغاز توی فیلم خواهران غریب خیلی نقش داشت و موقع خیلی پخش شد و خیلی معروف و مطرح شد و هنوزم هست. و خواستم بگم اگر شاید براتون جالب باشه که بدونید این اینجاست مقدمه لیلی و مجنون. چند تا بیت معروف داره لیلی و مجنون که بعداً بین در واقع عموم جامعه مقبولیت پیدا کرده، معروف شده و میگیمش، حالا میرسیم بهش.
خب این مقدمه‌ای بود که گفتم بد نیست راجبش صحبت بکنیم، ولی میریم سراغ سبب نظم کتاب. روزی به مبارکی و شادی، بودم به نشاط کیقبادی. یه روزی حالش خیلی خوب بوده و اینا. ابروی هلالیم گشاده، دیوان نظامیم نهاده. این همون جایی که میگم نظامی شاعر از نظامی شهروند جدا میشه. یه نشسته بودم داشتم کار خودم رو میخوندم، یعنی کار خودش که در واقع نه، کار نظامی رو، یعنی احتمالاً از ادامه داستان برمیاد که داشته خسرو شیرین میخونده. دیوان خسرو شیرین، دیوان نظامی رو گذاشته بوده جلوش و داشته کیف میکرده. آینه بخت پیش رویم، اقبال به شانه کرده مویم. صبح از گل سرخ دسته بسته، روزم به نفس شده خجسته. از اینکه نفس میکشه و خیلی حال خوبی داره خوشحال، شاکره اینکه یک روز دیگه هم داره زندگی میکنه. حالا این بیت بعدی ما بعدا میفهمیم که منظورش منظومه نظامیه و اون باقی که داره ازش صحبت میکنه، ولی هم میتونید به عنوان یک فضای کلی اطرافش در نظر بگیرید، ولی خودش تمایل داره که ما فکر کنیم این باغ و اینا که داره میگه اونجایی که داره توی دیوان خودش دور میزنه و دوباره کاراشو داره میخونه. پروانه دل چراغ برده است، من بلبل باغ و باغ سرمست. بر اوج سخن علم کشیده، در درج هنر قلم کشیده. منقار قلم به لعل سفتن، دراج زبان به نکته گفتن. این لعل سفتن، لعل و دور قاطی شد، دور سفتن یا لعل سفتن. خود سفتن فعل یکی یعنی به معنی سوراخ کردنه. وقتی میگیم دور سفتن داریم زمانی رو میگیم که مروارید رو سوراخ میکنن و از توش نخ رد میکنن و جواهر میسازن، گردنبند و دستبند و اینا میسازن. یک تصویر بسیار پرتکرار ادبیات ما اینه که کلام زیبا، کلام نغز، کلام با ارزش رو به دور سفتن تشبیه میکنن که اینجوری سازوکارش هست که کلمه ها مروارید هایی هن که یک نفر کنار هم میشونه و حالا اون قواعد زبانی که داره باهاش اون زبان رو صحبت میکنه و کلمه ها رو پشت سر هم ردیف میکنه، مثل نخ از توی این مرواریدا رد میشه و کلام خوش به دور سفتن اینجوری تشبیه میشه. دور نسفته رو خود نظامی خیلی جا هم به دختر باکره هم میگه، ولی خب این تصویر دور سفتن خیلی بیشتر که اینجا هم با همین لعل سفتن کار داره دیگه. منقار قلم به لعل سفتن، دراج زبان به نکته گفتن. دراج یعنی صندوقچه گنج و اینا. در خاطرم اینکه وقت کار است، که اقبال رفیق و بخت یار است. اینکه حالم خوبه و همه چی هم ردیفه، حالا باید کار کنم. دارم به این فکر میکنم که یه کاری باید دست بگیرم، یه پروژه‌ای رو باید شروع بکنم. تا کی نفس تهی گزینم و از شغل جهان تهی نشینم. این مدتی از جیب خورده، حالا دیگه پولش داره تمام میشه، میبینی خب تا کی دیگه کاری نکنیم. میگم دنبال پروژه است، داره فکر میکنه. دوران که نشاط فربهی کرد، پهلوز تهی روان تهی کرد. میگه که زمانه به کی حال میده؟ به کسی که پول داره، به کسی که کاری داره، نمیدونم دولتی داره به قول گفتنی، و اون کسی که خالی داره میره، تهی روه، بیکاره، دنبال کاری نیست، پروژه نداره تو دستش و اینها، با اون جهان دوران زمان و اینها با اون کاری نداره و ولش میکنه میره. همینو توضیح میده. سگ را که تهی بود تهیگاه، نانی نرسد تهی در این راه. خلاصش میگه سگ لاغر رو کسی بر نمیداره که نگهبانی ازش بکشه، یه مثلا نگهبانی گله بکنه اینا که یه نونی هم بهش بده.
سگی که پرواره، یه مثلا نشاط زندگی داره و اینها، انتخاب میشه که یه کاری بکنه که یه به نون و نوایی هم میرسه، یه نونی هم بهش میدن میخوره. بر ساز جهان نوا توان ساخت، کان راست جهان که با جهان ساخت. یعنی تو اگر با جهان میسازی میتونی به یه نوایی برسی. این ساز جهان و نوا در واقع هم گروه هم دیگه. میگه که کسی میتونه با این ساز یا آهنگ خوبی بزنه که هماهنگ با جهان حرکت بکنه. گردن به هوا کسی فرازد، کو با همه چون هوا بسازد. تصویر بامزه‌ایه. شما تا حالا دیدین مثلا یه دکتر، یه پزشکی به کسی توصیه بکنه که آقا یه چند روز پرهیز کن، نفس نکش، برات بده مثلا نفس میکشی، و برای هیچ دکتری برای هیچ مریضی مثلا منع نمیکنه که مثلا آقا شما یه هفته نفس نکش، 2 روز نفس نکش، یا مثلا تا میتونی مثلا نصف روز نفس نکش. این هوا برای همه لازمه و باید باشه. و این حالا داره میگه که این یه جور سیاست کاریه که میگه تو اگر میخوای به نون و نوایی برسی باید بتونی با همه بسازی، و اینجوری نیست که تو با یه عده‌ای نتونی با بسازی ببری جلو و اینها و به یه جایی برسی. چون آینه هر کجا که باشد، جنسی به دروغ برتراشد. خب یعنی میگه آینه، این به دروغ اینجا چیز منفی نیست. به دروغ اینجا یه به معنی که فریب و دروغ و اینا نیست، به معنی مجازه. داره میگه مثل آینه که هر جا میذاریش یه تصویری شبیه اونجا میسازه، تو هم باید مثل آینه باشی، هر جا گذاشتنت بتونی بسازی شبیه اونجا رو توی خودت بازتاب بدی، و مثلا چه میدونم با یه آدمی با یه لحنی صحبت بکنی، با یکی دیگه یه جور دیگه صحبت بکنی. اصطلاح امروزش اینه که مردم دار باشی و بسازی، بتونی با همه دیالوگ برقرار بکنی و اینها. چرا؟ چون هر طبع که او خلاف جوی است، چون پرده کج خلاف گوی است. مثلا پرده وقتی در واقع درست تنظیم نشده باشه، خیلی اطلاعات درستی هم از پشت پرده نمیده، و میگه که اصلا طبعی که بخواد خلاف جریان شنا بکنه، خیلی در واقع این به جایی نمیرسه. بعد یهو حالا اینجا توضیحشو میده دیگه، یعنی شروع میکنه میگه هان دولت اگر بزرگواری، کردی ز من التماس کاری. همه اینا رو گفتم، ولی دولت خطاب به شاه و دربار داره میگه اگر آدمی، اگر بزرگی حالیته، الان باید بیای از من التماس کنی، به من التماس کنی یه کاری برات انجام بدم، یه پروژه به من بدی من انجام بدم، اسپانسر بشی من کار کنم. من قرعه زنان به آنچنان فال، وختر به گذشتن اندر آن حال. من همینجور پروندم اختر، ولی جهان و کائنات و طالع من اینو میخواست، اتفاقا داشت همون مسیر رو میرفت واس خودش، من گفتم ولی اختر میخواست که اتفاق افتاد. مقبل که برد چنان برد رنج، دولت که دهد چنان دهد گنج. خب داره میگه که اون کسی که مقبله، پس حرفشم میشینه. در حال رسید قاصد از راه، همون لحظه در حال رسید قاصد از راه، آورد مثال حضرت شاه. نامه شاه آورد، بنوشته به خط خوب خیشم، یا ببخشید بنوشته به خط خوب خیشم. این میم جاش عوض شده دیگه، یعنی این بازی که توی ادب فارسی میشه، میگه که من را به خط خوب خیش نوشته بود. این میم آخر خیش داره به خودش اشاره میکنه، ولی خیش مال پادشاهه. میبینید اسم این در واقع یه ضمیر رو گذاشته اشاره به پادشاه میکنه، بلافاصله ضمیری گذاشته که اشاره به خودش میکنه. حالا منظورش اینه بنوشته به خط خوب خیشم، با خط خوب خودش به من نوشت، 10-15 سطر نقص بیشم، یه 10-15 خط.
هر حرفی از او شکفته باغی. خیلی داره این دیگه اصلا ما میگیم مثلا گل فرمایش میکنین، اینجا داره میگه که پادشاه اصلا باغ فرمایش میکردن. هر کلمه نوشتن خیلی از هر کلمش یه باغی در اومد. هر حرفی از او شکفته باغی، افروخته تر ز شب چراغی. که ای محرم حلقه غلامی، جادو سخن جهان نظامی. از چاشنی دم سحرخیز، سحری دگر از سخن برانگیز. پروژه دارم برات، تو که خیلی هم باحالی و خیلی سخن جهان و جادو میکنه و اینا. ما هم که قبلا برات مثلا با هم پروژه انجام دادیم و اوکی بود و اینا، دوباره پروژه میخوایم. در لافگه شگفت کاری، بنمای فصاحتی که داری. خواهم که به یاد عشق مجنون، رانی سخنی چو در مکنون. مثل مشخصه دیگه، میگه به یاد، حالا پلات داره، میگه من یه پلاتی دارم، تو اینو ازش یه فیلمنامه خوب در بیار. من ایده دارم، طرح دارم، تو بنویسش. از لیلی و مجنون رو من شنیدم، داستان خیلی خوبیه، پادشاه خوشش اومده، نامه فرستاده که عجب آقا یه داستان بکری پیدا کردم، اینو بدم به نظامی، یه کار خوب از توش در بیار. چون لیلی بکر اگر توانی، بکری دو سه در سخن نشانی. بکری دو سه یعنی همون چیزی که خودمون میگیم، مثلا میگیم یه فکر بکری به سرم زده، ایده بکری، یه کار خیلی تر و تازه و نوعی میخواد. چرا؟ حالا داره مثلا حالش هم میگه، بیا کیف کنیم. تا خانم و گویم این شکر بین، جنبانم سر که تاج سر بین. یه چیزی بنویس من بخونم بگم به به. بالای 1000 عشقنامه، آراسته کن به نوک خامه. شاه همه حرف هاست این حرف، شاید که درو کنی، ببخشید، شاید که درو کنی سخن صرف. شایسته است که وقت صرف کنی و راجع به این قضیه‌ای که بهت گفتم یه شعر خوبی بگی و یه کار خوبی از توش در بیاد. حالا جالبه که اینجا داره میگه پادشاه هم خیلی با این پلات لیلی و مجنون خیلی حال کرده و این جلوتر میبینیم که خودش نظرش راجع به پلات لیلی و مجنون چیه. در زیور پارسی و تازی، این تازه عروس را ترازی. دانی که من آن سخن شناسم، که ابیات نو از کهن شناسم. هشدارم بهش میده، ببین کار معمولی نمیخوام، میدونی که من آدم سخن شناسیم و حواست باشه داری کار برای کی انجام میدی میفرستی. تا 10 دهی غرایبت هست، 10 5 زنی رها کن از دست. این 10 دهی و 10 5 گویا به تفسیر حالا چیز و دستگردی داره راجع به خلوص سکه صحبت میکنه، که میگه وقتی 10 دهی ما داره اشاره میکنه که منظورش سکه طلای خالصه. 10 5 سکه هاییه که نقره هم توش قاطیه. میگه ببین وقتی که ازت بر میاد داری کارم برای من انجام میدی که طلای خالص تحویل بدی، دیگه نقره قاطیش نکن دیگه، من طلا فقط میخوام. بنگر، هنوز تهدیداش ادامه داره، بنگر که ز حقه تفکر، در مرسله که میکشی دور. حواست باشه سابکارت کیه. ترکی صفت وفای ما نیست، داره به پادشاهی ترک قبلی تیکه میندازه. ترکی صفت وفای ما نیست، ترکان سخن سزای ما نیست. میگه ما مثل اونا نیستیم بی وفا باشیم، در نتیجه کاری که برای اونا مینوشتی برای ما ننویس، یه کار بهتری بنویس. آن که از نسب بلند زاید، خود پادشاه خودشو داره میگه، آن که از نسب بلند زاید، او را سخن بلند باید. سخن بلند مرتبه، سخن خیلی فاخری بر من باید کار بکنه. حالا اینجا در واقع اون بخش دیالوگ شاه تموم میشه، دوباره حالا خود نظامی شروع میکنه ادامه داستانی که خب گفت که من نشسته بودم گفتم پروژه میخوام، یه پروژه رسید، شاه نامه داده اینا رو گفته و ادامه میده. چون حلقه شاه یافت گوشم، از دل به دماغ رفت هوشم. یه حالی شده.
نه زهره که سر ز خط بتابم، نه دیده که ره به گنج یابم. یه میون حال میشه، شک میکنه بین انجام دادن و انجام ندادن، اینا گیج میشه. سرگشته شدم در آن خجالت، از سستی عمر و ضعف حالت. یه حال گیجی پیدا کردم. کس محرم نه که راز گویم، وین قصه به شهر باز گویم. یه کسی نبود برم بشینم باش صحبت بکنم، ولی چه اتفاقی میفته؟ فرزند محمد نظامی، آن بر دل من چو جان گرامی. این نسخه چو دل نهاد بر دست، در پهلوی من چو سایه بنشست. داد از سر مهر پای من بوس، کی آن که زدی بر آسمان کوس. ببینید چقدر جالب چیزا. مثلا ما هم میتونیم یکم لحنی رو عوض بکنیم و اینها موقع خوندن، که یه تیکه تعریف میکنه، یه تیکه دیالوگ اونو میگه، یه تیکه دوباره شرح صحنه میده، بعد دوباره مثلا دیالوگ پادشاه رو میگه، بعد دیالوگ پسرش رو میگه. مثلا خیلی جالبه کلا این پرداختش. پسرش میاد میشینه کنارش، محمد نظامی، که حالا اونجا توی اون توی جلوتر میبینیم تک فرزندشه. قبلا هم حالا نخوندیم، ولی اونجایی که داره نصیحت میکنه بچه رو، اونجا میفهمیم که این 14 سالشه و از این کنار هم گذاشتن تاریخا میفهمیم که این اثر بعد چند سال بعد از خسرو شیرین گفته شده و اینا، که جالبه. حالا به تاریخی که رسیدیم بیشتر سرش توضیح میدیم، ولی این محمد نظامی تنها فرزندش هم هست. جلوتر میبینیم. حالا پسر میاد میشینه کنارش و میخواد باش حرف بزنه. میگه که کی اول این بیت مصرع دوم یعنی که، ببخشید، یعنی ای کسی که طبلی زدی که صداش تا آسمون رفته. داد از سر مهر پای من بوس، کی آن که زدی بر آسمان کوس. خسرو شیرین چو یاد کردی، چندین دل خلق شاد کردی. لیلی مجنون ببایدت گفت، تا گوهر قیمتی شود جفت. این نامه نغز گفته بهتر، طاووس جوانه جفته بهتر. میگه تو که خسرو شیرین رو گفتی، کلی آدم حال کردن و چقدر دل شاد شد و اینها، لیلی و مجنون هم بگو که این گوهر جفت بشه، از این گوهر 2 تا داشته باشیم. حالا چرا؟ چون این نامه بهتره که گفته بشه و داره تشبیه میکنه. میگه آقا یه طاووس جوونی وقتی که هست، اون خسرو شیرین، این که جفت داشته باشه که خیلی باحال‌تره، که خیلی بهتره که اینا جفت میشه. حالا به ویژه این که خاصه ملکی چو شاه شروان چه که شاه ایران، که شهریار ایران، نعمت ده و پایگاه ساز است. لحنش بد شد، یه بار دیگه میخونم. خاصه ملکی چو شاه شروان چه که شهریار ایران، نعمت ده و پایگاه ساز است. سرسبز کن و سخن نواز است. این نامه به نامه است و درخواست، بنشین و ترازنامه کن راست. به خصوص که اسپانسر خیلی خوبی پیدا کردی، پول میده و اصلا هم سخن نوازه، اهل اسپانسرینگ کار فرهنگیه، اسپانسر نوشتن کتاب میشه و اینا، پول خوبی هم میده، پس بشین بنویس دیگه. گفتم حالا داره جوابشو میده به پسرش، داره توضیح میده که چرا ملولم و اینها. ببخشید، میگه چرا ملولم و این داستانا. حالا میبینیم چرا حالش گرفته است، چرا خیلی تمام و کمال خوشحال نشد از اینی که پادشاه بهش پیشنهاد کار داده. میگه که گفتم سخن تو هست بر جای، ای آینه روی آهنین رای. به پسرش میگه خوشگلی که پسر خوشگل من، پسر خوش سیما که رأیت هم مثل آهن محکم و استواره. خیلی حرف درسته، سخن به جایی میزنی.
لیکن چه کنم هوا دورنگ است، اندیشه فراخ و سینه تنگ است. دهلیز فسانه چون بود تنگ، گردد سخن از شد آمدن لنگ. چه تعبیر باحالی. دهلیز فسانه همون ظرفیت پلاتو منظورشه. امروز ما میگیم ظرفیت پلات پایینه. مثلا ایده رو بردی پیش نویسنده میگه این پلاتی که میدی ضعیفه، ظرفیت پرداخت نداره. این میگه دهلیز فسانه چون بود تنگ. خود قصه را نمیده. نظامی هم قصه رو میدونسته، اینجوری نبوده که مثلا یهو به شاه رسیده بعد نظامی مثلا لیلی و مجنون رو ندونه حکایتشو. چون میدونید که لیلی و مجنون که مال نظامی نیست، که نظامی خالق داستان نیست، خالق این اثر هست، ولی داستان اصلا مال ایران هم نیست. داستان یک میشه گفت افسانه ای از ادبیات عرب میاد توی فرهنگ و ادب ایران، که البته هر پژوهشگری که شما کاراشو راجع به لیلی و مجنون یه نگاهی بکنه، خیلی اتفاق نظر وجود داره که کسی که لیلی و مجنون رو به ایران و بعد به خصوص به جهان معرفی میکنه نظامیه با این اثر. چون که بعد از نظامی هم ما داریم لیلی و مجنون های دیگه، و قبل از نظامی هم به صورت نثر خیلی داریم لیلی و مجنون های مختلف، ورژن های مختلف. نمیدونم اینکه یه جایی مجنون لیلی رو ول میکنه میره، یه جایی وصال پیدا میکنن، خیلی ورژن های مختلفی داره. این ورژنش هم حالا رسیده به پادشاه، یعنی اون دوره‌ای که مثلا اشاره نمیکنه که کدوم ورژن دست پادشاه بوده، ولی حالا این ورژنی که نظامی نوشته پس مال خودش نیست. پس میدونه که اینو میشناسه و بهش فکر میکنه که اون جایی که پادشاه داره بهش پیشنهاد کار میده خوشحال میشه، ولی تا میگه لیلی و مجنون یه حالی میشه. الان داره توضیح میده که دهلیز فسانه چون بود تنگ، گردد سخن از شد آمدن لنگ. سخن از رفت آمد باز میمونه. میدان سخن فراخ باید، تا طبع سواری نماید. خود همون پلات باید راه بده به زبان، که زبان من بتونم طبعمو ول کنم اون وسط واسه خودش گنج بره در بیاره و اینا. این آیت اگرچه هست مشهور، تفسیر نشاط هست از او دور. میگه داستان ملال آوریه بابا، این اینجوری نیست که خیلی مشهوره، آره اوکی، ولی خیلی کار با نشاطی نیست. یه نشاطی باید تو ذات کار باشه که خود اون وقتی کار رو می نویسیش یه نشاطی ازش بزنه بیرون و بیاد توی زبان، به زبان راه بده. زبانم اینجا چقدر فرم شناسیه دیگه، همش فرم دیگه. و این که داره میگه آقا این داستانی رو که من میخوام بگم یه چیزی باید تو خودش باشه، پتانسیلی داشته باشه. من هر چقدرم زور بزنم خود داستان جواب نمیده به من. وقتی مثلا شما میبینید یه موضوعی رو فیلمنامه‌اش میکنن، فیلمشو میسازن، ولی بعد وقتی راجبش داریم صحبت میکنیم مثلا میگیم ببینین اصلا ظرفیت نداشت یه فیلم 1.5 ساعت توش در بیاد. این تهش مثلا یه فیلم کوتاه مثلا 20 دقیقه‌ای میداد بهمون قاعدتا، بقیهش دیگه شروور عذاب در اومده. اینم داره همینو میگه ببین فرم کار در نمیاد. حالا خود دانی. و داره توضیح میده که چرا. افزار سخن نشاط و ناز است. افزار یعنی ابزار. میگه سخن باید ابزاری که یه سخنی رو باحال میکنه، سر ذوق میاد خواننده از خوندنش، نشاطشه و نازی که تو زبان هست، تو سخن هست. حالا سخن از نظر نظامی خیلی بالاترین جایگاهیه که در جهان وجود داره. از زبان و تفکر و اندیشه و اینا هم بالاتره. اینا رو که رد بکنی تازه میرسی به سخن. حالا با هم میخونیمش در ادام در آینده در کارهای بعدی نظامی، ولی اونجایی که داره سخن رو توضیح میده اول تو مقدمه مخزن الاسراره که اولین کار این 5 گنج. این لیلی و مجنون هم گفتیم آخریش. افزار سخن نشاط و ناز است، زین هر دو سخن بهانه ساز است. بر شیفتگی و بند و زنجیر،
باشد سخن برهنه دلگیر. میگه یه عاشقیه و یه بندیه و یه دیونه زنجیری. خب آخه من چه قصه ای تو این در بیارم؟ هر کی بخونه دلگیر میشه، خود قصه مثلا ملال آور میشه. من سخن لخت رو هیچ کاری نکنم بذارم جلوی ملت که خب اصلا پس میزنن که. حالا از اونورم میگه آرایش کردن زهد بیش، رخساره قصه را کند ریش یا کند ریش، جفتش حالا به یه معنیه، یه منظور رو میرسونه حالا با دوتا مسیر مختلف. میگه که خیلی هم بخوام الکی شاخ و برگش بدم، خیلی بی خودی آرایش کنم قصه رو، این اصلا ریش ریش میشه داستان، حیف و میل میشه که حالا وسطش حکایت بچپونم، هی نمیدونم بزنم به صحرای کربلا یه چیز دیگه بگم نه فلان کاری که اتفاقا حالا خیلی وقت خود نظامی هم میکنه. و این حالا توی پروژه فرم ایرانی یکی از چیزهایی که ما خیلی توی اندیشه ایرانی باش مواجه میشیم تضاد و تناقضه و عدم یک پارچگی. یا مثلا یه جایی حالا میبینیم تو همین چیز هم هست، توی لیلی و مجنون هم هست، یه ول میکنه راجع به نجوم صحبت میکنه، قصه رو ول میکنه، ولی حالا کلی داره میگه اینو که میگه دیگه خیلی هم بیش از حد من نمیتونم قصه رو آرایش کنم، مصنوعی میشه دیگه، به قولن هی خورده پلات و هی ضد پلات و هی اینا در بیارم از توش، کار گند میزنه میره. در مرحله ای که ره ندانم، پیداست که نکته چند رانم. میگه لو میره فرمه، داره میگه خودش لو میده، میگه آقا وقتی من انگاری که نمیدونم دارم چیکار میکنم، چه نقدی هم داره به کار و اینا، میگه وقتی که من یه جا گیر کرده باشم نفهمم چیکار بکنم، پیداست که دارم چیکار میکنم، پیداست چه کلکی سوار کردم. که میبینیم مثلا توی داستانی نویسنده جا گیر کرده، یه حربه یه ترفندی میزنه که معلومه که اینجا به ضرورت گیر کردن نویسنده این اتفاق افتاده. نه میگه ببین وقتی من گیر کنم معلومه دارم نکته تو کار میارم که رد کنم اونو. چرا؟ برای که میگه آقا نه باغ و نه بزم شهریاری، نه رود و نه می نه کامگاری. میگه نه چیزی داره این داستان، نه یه باغی توش هست، نه یه مثلا توی درباری یه مهمونی هست که بخواد حال بده ما هم راجبش بگیم و خواننده و حالا مخاطبم خوشش بیاد، نه رود. و حالا رود اینجا هم به معنی رودخونه بگیرید، هم رود به معنی موسیقی. و میگه نه یه موسیقی توشه نه میخوری توشه، یه عرقخوری هم ندارن بشینیم عرقخوری رو توصیف کنیم همه خوششون بیاد. کامگاری یه صحنه سکسی و اروتیک و اینا هم نداره، هیچی نداره. آخه من راجع به چیش صحبت بکنم؟ یکی عاشق یکی سر به بیابون گذاشته و همشون تو کوه، اونم اونور نشسته و هیچ. من خود پلات داره اینو میره رو مخش و جاش هم بر همینه. میگه باغ ماغ اینا که نیست، بر خشکی ریگ و سختی کوه، تا چند سخن رود در اندوه. میگه که خیلی ما میخوایم خودمون راجع به اندوه صحبت بکنیم، قصه عشقیه که اینا به هم نمیرسن، پر اندوه و آهوزاری و جگرخراشی و صورت خراشی و این داستان هاست. حالا خود این پلات هم ورداشته برده گذاشته توی یه منطقه بیابونی که همش سنگ و کوه و اینا، هیچ. خب چی در بیاد توی؟ باید سخن از نشاط سازی، تا بیت کند به قصه بازی. وقتی حرف از نشاطه، حرف از حال خوبه، تو میتونی یه کاری بکنی که بیت بهت راه بده، کلامم باید همراه بشه. خب این بود که از ابتدای حالت، کس گرد نگشتش از ملالت. گوینده ز نظم او پرافشاند، تا این غایت نگفته زان ماند. توضیحش اینه، یعنی داره اینو توضیح میده، میگه آقا اینی که تا الان کسی بر نداشته اینو به نظم در بیاره شعرش بکنه، برای این بود که از ابتدای حالت، از همون اول، از بس خود قصه ملال آوره، کسی مثلا
به صرافت این نیفتاده بره سمتش کار بکنه، بره به نظم درش بیاره. پرافشاندن یعنی تصمیم گرفتن، دست کشیدن از اون کار. گرد نگشتنم یعنی مجموع شدن، حلقه نزدن، همون به صرافت افتادن و اینا. تا این غایت، یعنی به این حد نگفته، یعنی این حدی که الان رسیدیم اینجا، این قرن، این داستان چند قرن ازش میگذره و خیلی هم معروفه و اینها، ولی کسی اینو به نظم در نیاورده، تا این غایت نگفته زانمان، برای که گفتیم توضیح دادیم دیگه، پلاتش بیمایه است. ولی چون شاه جهان به من کند باز، که نامه به نام من بپرداز، با این همه تنگی مسافت، آنجاش رسانم از لطافت، که از خواندن او به حضرت شاه، ریزد گوهر نسفته بر راه. ولی خب داره میگه که اوکی، حالا این که به حرف پسرش گوش داده، علت این که یه حالی هم شده، شک داره به گفتنش و اینا هم داره میگه، ولی میگه باشه، قبول میکنه، ولی حالا اینا همه رو گفتم، ولی چون شاه جهان به من کند باز، یعنی سر صحبت با من باز کرده، اومده به من پیشنهاد کار داده، اوکی، با این همه تنگی مسافت، آنجاش رسانم از لطافت، که از خواندن او به حضرت شاه، ریزد گوهر نسفته بر راه. که پادشاه همینجوری انگاری احساس بکنه که داره یک در بکری، یک گوهر نسفته‌ای، دوری که تازه شکار شده، مرواریدی که تازه شکار شده که هنوز سوراخش نکردن، یه چیز بکری احساس کنه که همینجوری اونم خوشش بیاد و اینا. و خواننده اش ار فسرده باشد، عاشق شود ار نمرده باشد. یعنی اصلا ردخور نداره، اگه یه آدم زنده، دلش زنده باشه، اینو بخونه، افسرده که حتی افسرده هم باشه، عاشق میشه. باز آن خلف خلیفه زاده، بچه‌شو میگه، در این حالی هم به خودش میده. باز آن خلف خلیفه زاده، کین گنج به دوست در گشاده. به دوست یعنی به اوست، یعنی میگه اون کسی که سبب شد این حرف بالاخره من راضی کرد که بنویسم، کی؟ یک دانه اولین فتوح هم ازدواج اولشو میگه، که میگه این بچه از ازدواج اولش، و همین یه بچه هم داره. یک لاله آخرین صبوح هم دیگه بچه نداره، و این لاله آخرین صبوح اشاره میکنه به همین بحث سلاله غساله، که یه 3 پیکیه که اول صبح میزنن، صبوحی کشیدن، که میگن اول صبح یه به خصوص عرقخورا اینو دارن که میگن اگر شب قبلش هم عرقخوری کردی، خماری فلایدش، صبحش باید یه پیک خمار شکن بهش میگن، یه پیک میزنی که خماری شب قبلو بگیره ببره. و این حالا این رسم هم داریم ما که صبوحی میزنیم. صبوحی زدن اون همون در واقع شرابیه که سر صبح میخوام، و 3 پیکه، که این سرو و گل و لاله است، اسم داره پیکا هر کدوم. که این شعر حافظم اینجا براتون آوردم: ساقی حدیث سرو و گل و لاله می رود، وین بحث با سلاله غساله می رود. سلاله یعنی ستایی، غساله یعنی شوینده. میگه ستایی که همه چی و مریضی و کدورت همه رو میشوره میبره، این ستایی شوینده که سرو و گل و لاله است. برای همین اینجا به پسرش میگه که این تشبیهش کرده به اون پیک لاله‌ای که پیک سومی که سر صبح میزنه. حالا میگه که این پسر خلف خلیفه زاده که اصلا اون باعث شد این لیلی و مجنون رو بنویسم، قربونش هم میره و اینا، گفت ای سخن تو همسر من، یعنی لقبش برادر من. جای خیلی رفیعی هم برای سخن پدر قائله، و من میدونم پدر خودش هم اندیشه و سخن خودش هم خیلی دست بالا میگیره. میگه اون کسی که تو این سخن تو بغل من میشونی و لقب برادر من داره سخنت، در گفتن قصه‌ای چنین چست، که همسی پسر خودش هم خیلی از این داستان بعدش نیامده دیگه، بالاخره نوجوانیه و داستان
عشقی لیلی و مجنونه. در گفتن قصه ای چنین چست، اندیشه نظم را مکن سست. چین دل بده به کارا بابا. هر جا که به دست عشق خوانیست، این قصه بر او نمک فشانیست. خوانو به معنی سفره بگیرید. میگه هر جا که عشق یه سفره پهن کرده، این قصه یه نمکی سر اون سفره است. اصلا منظورش اینه دیگه که هر جایی که اصلا علت این که ما این بحث خوانش آثار رو با لیلی و مجنون شروع کردیم همین بود که هر جا اصلا یه قصه عشقی وسطه، یه اشاره حتما به لیلی و مجنون هست به یه شکلی. گرچه نمک تمام دارد، بر سفره کباب خام دارد. که میگه آقا اون عشق که اینا بهش ارجاع میدن و اینها، مشکل اونوره، مشکل اینور نیست. حالا میگه مشکل کجاست. چون سفته خارش تو گردد، پخته به گزارش تو گردد. زیبارویی بدین نکویی، وانگاه بدین برهنه رویی. کس در نه به قدر او فشانده است. میگه که اینی که حالا که به در واقع قلم تو در بیاد باحالش میکنه و خود قصه که خیلی باحاله. حالا دیگه خیلی شورش هم در نیار دیگه، اینقدر چیز نگو به پلات. پلات خیلی باحالی داره. زیبارویی بدین نکویی، قصه لیلی و مجنون. وانگاه بدین برهنه رویی، کسی لباس درست تنش نکرده، کس در نه به قدر او فشانده. کسی درست اسپانسرینگ قضیه میلنگیده که آقا کسی درست روی سرمایه گذاری نکرده، کسی وقت صرفش نکرده، برای همینه برهنه روی مانده. کسی در واقع نیومده پای کار و اینو به نظم در بیاره و اینها، خیلی نه توانشو داشتن نه اصلا کسی درست وقت گذاشته. جان است و چو کسب جان نکوشد، پیراهن عاریت نپوشد. میگه که مثل جان این داستان، اون محتوای کار مثل جان این میمونه. کسی اینو فرم درستی براش پیدا نکرده. این جان رو باید بیاد توی تنی، این تنه بره توی لباسی، اینا خب این کارهایی که انجام نشده. چرا پیرایه جان ز جان توان ساخت، کس جان عزیز را نینداخت. کسی جونشو نذاشته وسط، تو جونتو گذاشتی وسط، تو حرفت از جونت داره در میاد. جان بخش جهانیان دم توست، وین جان عزیز محرم توست. تو میدونی اینجا چی کار باید بکنی، چه جوریه قضیه. از تو عمل سخنگزاری، تو بشین کارتو بکن، تو بنویس سخنگزاری، تو انجام بده. از بنده دعا، منم دعات میکنم، ز بختم یاری. از تو عمل سخنگزاری، از بنده دعا، ز بخت یاری. چون دلدهی جگر شنیدم، چون دلدهی جگر شنیدم، دل دوختم و جگر دریدم. باز حرف خودشو میزن، دیالوگی پسر تموم شده، نظامی داره حرف میزن. چون دلدهی جگر شنیدم، این جگر عزیز دلم دل داد به این کار، داره دل میده، دلش با این کاره داره خیلی هم خوشش میاد و تعریف میکنه و اینا. بالاخره بچه 14 ساله، داستان عشقی و اون فرم باباش و اینا. دل دوختم، بحث چیز میگه که به حرفش دل دادم و دل دادم به چی میگن، به حرفش دل دادم و جگر دریدم. حالا داره توضیح میده که به لحاظ فنی داره چیکار میکنه. در جستن گوهر ایستادم، گشتم ببینم گوهر از کجا در میاد، بگردم ببینم این کار باید چیکارش بکنم. کان کندم و کیمیا گشادم. کان یعنی معدن. میگه شروع کردم معدن رو کندن ببینم که کیمیا از کجا در میاد. شروع کردم حالا این کان سخن، کیمیا اون چیزی که میخواد از توش در بیاره. راهی طلبید طبع کوتاه، کندیشه بد راهی طلبید طبع کوتاه، کندیشه بود از درازی راه. میگه که طبع کوتاه من انتخاب کردم، یعنی بحر خفیف. داره توضیح میده، میگه خب اولین چون راهش درازه،
من بحر طویل نمیتونم بنویسم، در اینجا بحر کوتاه باید بنویسم، یا بحر خفیف که مسدس اخرب مقبوض محذوفه. حالا بعدا میرسیم به همین وزنی که داریم میبینیمشه این بحره. یه شاید این دوره هم مثلا آماده کردم در وزن شناسی و در واقع ببینیم که اصلا چند تا بحر داریم و توی ادبیاتمون و اینا. میگه که به خاطر اینکه دیدم خیلی راه درازه، خیلی داستان داریم و اینا، یه بحر خیلی مناسبی پیدا کردم و این یکی از واقعا فرم شناسیایی که ما میتونیم از نظامی یادش بگیریم که چقدر توی انتخاب وزن و بحر برای کتاباش بی‌نظیر کار میکنه. یعنی به تعبیر وحید دستگردی هم میگه که بحری رو انتخاب میکنه برای کاراش که اولا از این بهتر نمیشد بحری رو براش انتخاب کرد و از اون طرف این جور فکر رو، این اندیشه رو بجز با این بحر به این خوبی نمیشه بیان کرد، که اینجا حالا داره میگه که بحر خفیف انتخاب کرده. کوتاه‌تر از این نبود راهی، چابکتر از این میانگاهی. بحری است سبک ولی رونده. داره توضیح میده چرا این بحر رو انتخاب کردم. سبکه ولی خوب پیش میره. ماهیش نه مرده بلکه زنده. قشنگ حالا بحر رو به دریا هم تشبیه کرده که میگه توش ماهی زیاده، ماهی داره توش شنا میکنه و میره. بسیار سخن بدین حلاوت، گویند و ندارد این تراوت. یعنی این بیت این بهره رو خیلی دیگه استفاده میکنن ولی مثل من نمیتونن به کارش بگیرن، باید بیاد پیش من. زین بحر ضمیر هیچ غواص، بر نارد گوهری چنین خاص. که هیچ کس ارزه نداره که از این بحر، که اینجا الله داره بین کانسپت بحر عروضی و دریا هی بازی میکنه، هیچ غواصی ارزه نداره که بره تو این بحر، بره پایین یک گوهری مثل من خاص اینجوری در بیاره بیاد بالا. هر بیتی از او چون رسته در، رسته به معنی صف و ردیف و اینها، میگه هر بیتیش یه ردیف مروارید لامصب، از عیب تهی و از هنر پر. هیچ عیبی هم نداره، واقعا هم عیبی نداره. در جستن این متاع نغزم، یک موی نبود پای لغزم. یعنی 1% خطا نکردم، یه لحظه پام نلغزیده که کار سست بشه. میگفتم و دل جواب میداد، خاریدم و چشم آب میداد. اصلا هرچی من دلم میخواست دلم جواب میداد و خاریدن کندن میرفتم میکندم، چشم آب میداد بیرون. دخلی که ز عقل درج کردم، در زیور او به خرج کردم. این 4000 بیت اکثر، شد گفته به 4 ماه کمتر. میگه که حدود 4000 خورده بیشتر از 4000 بیت و من تو کمتر از 4 ماه گفتم، که تازه گر شغل دگر حرام بودی، در 14 شب تمام بودی. اینو 4 ماه تموم کردم که حالا اگه کارهای دیگه مجبور نبودم بکنم 2 هفته کار جمع میشه. بر جلوه این عروس آزاد، آبادتر آن که گوید آباد. آباد اینجا به معنی آفرین بگیرید. میگه هر کس میگه آفرین به اون کسی که به این کار آفرین میگه. پس آفرین بر ما طبعا که داریم به این کار آفرین میگیم. آراسته شد به بهترین حال، در سلخ رجب به سی و فی دال. اینجا داره میگه چه سالی اینو گفته. به بهترین حال در اومد کی؟ در سلخ رجب. سلخ یعنی روز آخر ماه. در آخرین روز ماه رجب به سی و فی دال. داره رمز ابجد سالی هم که توش این اثر سروده شده رو میگه که سی ابجدش میشه 500، فی 8 ف در واقع سی همون 3 نقطه، فی ف که ابجدش 80 و دال 4
که مجموعش میشه 584 که رمزگشایی هم میکنه تو بیت بعدی. تاریخ عیان که داشت با خود 84 بعد 500. سال 584 تا بعدش میشه 584. اینجا بود گفتم اون تاریخه که اینجا ما داریم میبینیم که سال 584 این کتاب گفته شده و پسرش 14 سالشه. زمانی که خسرو شیرین گفته میشه محمد نظامی 7 سالشه. در نتیجه ما اینجا متوجه میشیم که چه سالی و اینو داره مثلا 7 سال 8 سال بعد از اون اثر میگه و در چه سالی و اینها. پرداختمش به نغز کاری و انداختمش بدین عماری، یعنی سوار چیز کردم فرستادمش، یعنی کارو فرستاده برای شاه. چجوری؟ تا کس نبرد به سوی او راه الا نظر مبارک شاه. مشخصا کارو آماده کرده فرستاده برای پادشاه. این یکی از جالب ترین مقدمه هایی است که میگم توی کار نظامی میتونیم پیداش بکنیم و گفتم که به عنوان ویدیو اول خوبه که سبب نظم کتاب رو با هم ببینیم که یک نفری قرن ششم یک شاهکاری رو خلق کرده و قبل از اون توضیح داده که من چجوری این کار رو خلق کردم. البته خب این بخش کار بعد از تموم شدن اثر نوشته شده دیگه، چون میدونه چند بیته، میدونه چه وزنی داره و اینها، و در واقع موقعی که کار تموم میشه این رو بهش اضافه میکنه که بعد میره سراغ مدح شروانشاه و اینها دیگه. حالا بخش بعدی مقدمه رو ما رد میکنیم، میریم سراغ آغاز داستان.